البته اگر آدابنامه شهروند الکترونی تطبیق شود و اون به طور باید و شاید اجرا شود، این خیلی خوب میشه. زیرا شعار اساسی این آدابنامه رفتار نیک، گفتار نیک، پندار نیک است و این شعار اجدادان ما، شعار گذشتگان ما، شعار نیاکان ما است که همیشه ما در زندگی واقعی ریالی، یعنی که در زندگی آفلاینی کوشش میکنیم که تطبیق کنیم. و اگر این چیز در زمینه همین شعار و این آدابنامه در زمینه همین شعار در فضای مجازی نیز تطبیق شود، این خیلی خوب می شود. خوبیش در آن است که بخش تاجیکی محیط اینترنت با آداب می شود، پاک و مصفا می شود و یک محیط خوب و سالم را برای ارتباطات کاربران، برای معاشرت آنها، برای رد و بدل مسئله هایی که در میان میگذارند فراهم می‌آورد. و اگر این آدابنامه تطبیق نشد چی می شود؟ واقعا امروز اگر با محیط تاجیکی اینترنت نظر اندازیم و با محتوایی که در این محیط فراهم آورده شده است نظر اندازیم، میبینیم که در اکثر موارد اکثر کاربران از اجرایش این آدابنامه خودداری میکنند یا خبر ندارند یا اصلا رفتار و کردار و عمل خود را در محیط اینترنتی یا در محیط مجازی زیر نظارت خودشان نمیگیرند و این باعث شده است که مثلا در محتوایی که در اینجا فراهم آمده است، جمع آمده است، سخنهای قبیح، دشنام، تحقیر، صرف نظر کردن آزادی های دیگران و یک تعداد مسئله های دیگر مشاهده می شوند. این البته خوب نیست. بنابراین من فکر میکنم که حتما ما این آدابنامه رو به صفت یک سند خود تنظیم کنی برای کار استفاده بریم تا که محیط تاجیکی اینترنت بهتر شود، مصفاتر شود، باز هم خوبتر شود و این فضا فضای سازنده باشد.